عرض کردم خدمتتون پیش بینی میشد که بعد از هشدار دونالد ترامپ و علی خامنه‌ای در خصوص حملات حوثی‌ها به کشتیرانی بین‌المللی و به کشتی‌های آمریکایی در دریای سرخ، قیمت ارز در ایران افزایش پیدا بکنه. صبح امروز قیمت دلار برای ساعاتی از مرز 100,000 تومان هم گذشت و من داشتم سایت‌های مختلف نرخ ارز رو نگاه می‌کردم. از 97,750 تومان قیمت دلار رو در این سایت‌ها دیدم تا 100,100 تومان. نمیدونم الان واقعیتش این که کدوم سایت خبرش یا قیمتش خیلی صحت و سقمش بیشتره، اما آنچه که مشخص بود در تمام این سایت ها برای ساعتی قیمت دلار از مرز 100,000 تومان رد شد. کارشناسا معتقدند که با ادامه تنش ها در منطقه، به خصوص تنش بین تهران و واشنگتن، این افزایش سیر صعودیش رو همچنان حفظ میکنه و احتمال داره که شیبش هم یه مقدار تندتر بشه. ما دعوت کردیم از خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی، که همراه ما باشن تا از ایشون بپرسیم که آستانه تحمل اقتصاد جمهوری اسلامی کجاست، تا چقدر دیگه میتونه حکومت اقتصادش تاب بیاره که دلار قیمتش همینطوری بره بالا. درود به شما و همه بینندگان گرامی و شادباش میگم به هموطنانمون چهارشنبه سوری رو در هر جای دنیا که هستن. موضوع قصه پرقصه دلار و اقتصاد ایران به نقاط بسیار حساسی نزدیک شده، هرچند که پیش بینی میشد به هر حال به دلیل اوضاع اقتصادی و سیاسی که جمهوری اسلامی رقم زده در درون و خارج از کشور، این پیش بینی رو داشتیم که احتمالاً دلار به مرز 100,000 تومان برسه. اما بحث این هستش که چه از لحاظ ساختار اقتصادی، یعنی آنچه که در درون اقتصاد ایران در جریان هست، به چند دلیل. یکی بحث کسری بودجه هنگفتی که دولت داره و درآمدهای غیر واقعی که در لایحه بودجه 1404 گنجانده شده. بحث کسری بودجه دولت بسیار جدیه و از طرف دیگه نقدینگی در اقتصاد ایران بسیار بالا رفته. راهکارهایی هم که دولت برای جبران کسری بودجه و جبران آن درآمدهایی که بدون شک بخش زیادیش تحقق پیدا نخواهد کرد استفاده میکنه، اون راهکارها هم معمولا تورمزا هستن و باعث افزایش نقدینگی میشن. و از طرف دیگه بحث مشکلات مختلفی از جمله بحث انرژی و ناترازی انرژی رو ما خواهیم داشت، کمبود آب رو خواهیم داشت. همه اینا بر تولید و صنعت در ایران اثرگذار خواهد بود. و از طرف دیگه همونجوری که می‌بینیم در همین 2-3 ساعت گذشته چه بلوایی به پا کرده جمهوری اسلامی در منطقه، بار دیگه بحث سیاست خارجی الان و سایه جنگی که روی سر ایران انداخته جمهوری اسلامی به شدت و به طور مستقیم بر اقتصاد ایران اثرگذار خواهد بود. در نتیجه اگر صرفاً بر اساس ساختارهای اقتصادی بخوایم صحبت کنیم، طی ماه‌های آینده سقف دلار میتونه حدود 40%، یعنی بر اساس تورم حدود 40% افزایش رو داشته باشه. اما واقعا الان شرایط اقتصادی ایران و شرایط سیاسی که ایران رو در جمهوری اسلامی قرار داده به گونه‌ای هست که هر لحظه ممکنه ما با انفجارهای قیمتی روبرو بشیم در حوزه ارز و همینطور در حوزه طلا. یعنی این که شما می‌فرمایید تا چند ماه آینده 140,000 تومان برای قیمت دلار قابل تصوره؟ بله، به دلیل اینکه بسیاری از کارشناسان معتقد هستند که با یک در واقع به موازات افزایش قیمت ارز و معادل همون افزایش قیمت ارز، ببخشید نرخ تورم که 40% هست، قیمت ارز هم میتونه متاثر بشه و افزایش پیدا کنه. منتها این سقفش نمیتونه باشه. الان اقتصاد ایران متاثر هست از تصمیماتی که داره در اتاق فکرهای جمهوری اسلامی و در بیت علی خامنه‌ای گرفته میشه و هر تصمیم نابجایی که اونها بگیرن میتونه اقتصاد ایران رو متاثر کنه و در نتیجه ارزش پول ملی رو به شدت سقوط بده که ما شاهد افزایش قیمت ارز در این شرایط باشیم. منتها دلم میخواد این رو هم خیلی کوتاه اشاره کنم که این شرایط هیجانی که جمهوری اسلامی علاقمند هست با ایالات متحده امریکا، اسرائیل و به طور کلی در منطقه ایجاد بکنه،
میتونه یک زخم بسیار کاری بزنه به بخش تولید و صنعت در ایران، به تولیدگران و صنعتگرانی که به ویژه طی یک سال گذشته به سختی و دشواری تونستن با وجود قطع آب و برق و گاز و مشکلات تورم و بحث مشکلاتی که به دلیل افزایش قیمت ارز به ویژه در 6 ماه دوم سال برای تامین مواد اولیه داشتن، به سختی تونستن حیات خودشون رو حفظ بکنن و یه همچین اقدامات احساساتی و ایدئولوژیکی جمهوری اسلامی داره انجام میده میتونه به شدت متاثر بکنه بخش صنعت و تولید در ایران رو، میتونه فلج بکنه این بخش‌ها رو و میتونه زمینه ساز فروپاشی اقتصادی در ایران باشه. دقیقاً من می‌خواستم سوالم از همین نقطه بپرسم که فروپاشی اقتصادی، خب اینطور که شما دارید میگین خیلی محتمله. آیا میشه گفت براش زمانی هم مشخص کرد، مثلا بگیم در طی مثلا 6 ماه آینده، 1 سال آینده؟ ببینید، فروپاشی اقتصادی یک نتیجه یک سری اتفاقاتی است که به طور همزمان میفته. مثلا اینکه بازار بورس ایران فلج بشه، مثلا اینکه یک خروج سرمایه از بازار بورس با این رقم‌های بسیار هنگفتی اتفاق بیفته، اینکه صنعت در بخش‌های بسیار حیاتیش یعنی شاهرگ‌های صنعتی و تولیدی کشور، کارخانه‌ها تعطیل بشن، خط تولیدها بخوابه و همینطور بحث افزایش قیمت ارز یا عبارت صحیح‌تری سقوط ارزش پول ملی ایران هست که در یک بازه زمانی کوتاه به شکل خیلی عمیق اتفاق بیفته. میخوام اینو توضیح بدم که یک سری مجموعی از عوامل هستن که اگر همزمان اتفاق بیفتن، بله ما میتونیم بگیم فروپاشی اقتصادی اتفاق افتاده. تاریخ دقیقی نمیشه براش تعیین کرد، بازه دقیقی نمیشه تعیین کرد، به دلیل همونطور که ابتدای بحثم گفتم به شدت متأثر هست از تصمیمات سیاسی که جمهوری اسلامی داره میگیره. اما اینکه ما الان در مسیر فروپاشی اقتصادی جمهوری اسلامی اقتصاد ایران را قرار داده، ما میتونیم با اطمینان بگیم که بله همچین اتفاقی افتاده و اگر طی ماه‌های آینده با همین فرم و با همین شیوه بخوان مسائل سیاسی به ویژه در حوزه خارجی رو پیش ببرن، قطعاً اقتصاد ایران با یک بحران بسیار شدید یا بهتر بگم با یک ابربحران روبرو خواهد شد. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در برنامه. خانم روشن کاسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی. سپاس.